درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت کوروش معصومی گرامی هستم امروز با یک تحلیل روز دیگه و میخوایم راجع به مسائل این روزها که همش جنگ دیگه، همه جای هر جای دنیا رو نگاه می‌کنیم یه جنگی هست. میخوایم این جنگا رو بررسی کنیم ببینیم که این جنگا کدومش جنگه کدومش جنگ نیست. میخوایم اینا رو متوجه با هم راجعش صحبت بکنیم و گفتگو بکنیم تا بلکه به این نتیجه برسیم. میریم به استرالیا پیش کوروش گرامی. درود بر شما افشین گرامی و درود میفرستم به همه بینندگان خوب و اپوزیت. خوشحالم که فرصت دیگه دست داد تا با شما تحلیل که نه گپ و گفتگوی خودمونی رو داشته باشیم، چون من یه تحلیلگر کلا بیشتر تو زندگیم نمیشناسم، اونم مانو خدا بخشیانه دیگه. تحلیلگر دیگه ای رو اصلا به رسمیت نمیشناسم. یک گپ و گفتگوی شاد روان، بله، یه گپ و گفتگوی خودمونی رو مسائل رو بررسی کنیم ببینیم که چه خبره. بله و البته ما شما رو به عنوان تحلیلگر قبول داریم دیگه. شما به هر حال تحقیق میکنی، پژوهش میکنی، همینجوری میشه که آدم میتونه مثلا یه الگویی رو پیدا میکنه و بر اساس اون الگو، یعنی عمومانو که هم همینجوری میتونست حتی پیش بینی بکنه و به نظر من بر اساس اون الگوهایی که پیدا کرده و میگم خیلی خب حالا مثلا این روند خب میشه، چون این روند هی تکرار میشه دو مرتبه، همون الگوی تکرار میشه و میشه بر اون اساس حدس زد که در آینده چه اتفاقی میفته. بگذاریم میریم سراغ جنگ ها که ببینیم کدومش جنگی کدومش جنگ نیست. از یمن که همین همسایه خودمون زیر گوش خودمون هست، زیر گوش ایران هست، از اونجا شروع میکنیم. البته زیر گوش اون نیست، یه ذره پایین‌تره، ولی خب از اینجا شروع میکنیم. یمن داره انقلاب میشه انگار دو مرتبه. یعنی یه متد قبلی این بود که میرفتن بمباران میکردن، الان داره انقلاب میشه یمن. یعنی همون جوری که حوثی‌ها آوردن سر کار، همون جوری هم میخوان حوثی‌ها رو تقریبا به همون روش میخوان ببرن. نظرت چیه؟ برای من خیلی جالبه که نقش امارات این وسط چیه. امارات چه نقشی رو داره بازی میکنه که اسرائیل نتوانست، آمریکا نتوانست، عربستان نتوانست. یهو خبر میاد امارات، نیروهای تحت حمایت امارات متحده عربی وارد یمن شدن و همونطور سناریو بله دیگه. البته اینا یه تمرین تو سودان رفتن. تو سودان جالب بود که نیروهای تحت حمایت با همون معنویات گازی و نفتی جمهوری اسلامی با نیروهای تحت حمایت امارات متحده تو سودان با هم دیگه می جنگیدن. یه تمرینی رفتن اونجا، پولپاشی خیلی گسترده‌ای صورت گرفت. یک بحثایی راجع به انتقال طلا به داخل امارات بود که اون خط رو حفظ بکنن و طلاها رو بتونن برن داخل امارات، در اونجا حالا به دست اون کشورها برسونن که خریداران این طلاها هستن. بعد یهو این نیروها همه با همدیگه بسیج شدن، رفتن وارد یمن شدن. خاطرت باشه ما پیشترها در بحث سوریه همین سناریو رو ما در بحث سوریه داشتیم. سوریه که چقدر درش جنگ بود، نمیدونم داعش اومد و همه این اتفاقا افتاد ولی سقوط نکرد. یهو 4 تا جوان با کلاشینکوف و 4 تا هوندا 125 شروع کردن شهر به شهر، اینجا سقوط کرد، اونجا سقوط کرد. و توجه داشته باشید که 3-4 هفته پیش از به قدرت رسیدن دونالد ترامپ، یعنی در برج 12 توسط دولت بایدن، یهو دولت سوریه سقوط میکنه. همون سناریو در یمن داره پیاده میشه این بار و این خیلی برای من جالبه که یکی شهرها دارن همینجوری سقوط. اینا چرا پیشتر سقوط نمیکردن؟ الان چه پولپاشی اونجا صورت گرفت، چه تغییری اونجا داره صورت میگیره که دیگه نمیتونه که اون حالت جنگی داشته باشه. بعد یه سری خبر داره میاد که جنگنده های ناشناس اومدن بمباران کردن. یعنی چی جنگنده های ناشناس؟ آقا یه جوری دارید میزنید که گردن هم نمیگیرید. این دیگه واقعا دیگه نومره. نه نگاه میکنم نمیشناسیم. آره من اینو نمیشناسم. آره میتونه قسم بخوره که من اینو نمیشناسمش. بله. بعد شهر به شهر اینها دارن سقوط میکنن. باز هم مجبوریم که برگردیم به همون تحلیل روانشاد مانو که گفت پروژه رولبک در حال اجراست. خب این پروژه رولبک به نظر من مهمترین جریانی است که یعنی ایشون باورش بر این بود تا وقتی این رولبک اتفاق نیفتد جمهوری اسلامی نمی رود. ابتدا باید این رولبک اتفاق بیفته، این
نیروهای نیابتی، این چی بهش میگن، این نیروهای نیابتی تحت حمایت جمهوری اسلامی باید از بین بروند، کوچک بشوند و نابود بشوند تا در نهایت نوبت به جمهوری اسلامی که در داخل ایران مستقر هستش بخواد برسه. و این خیلی بعد اول بازوهای اختاپوس رو قطع کرد تا بعد برسه به سر اختاپوس. حالا بیشتر بله. اختاپوس البته جمهوری اسلامی خیلی بد. بله نسبت اختاپوس. آره. خب همزمان افشین جان، این برای من این چیزش جالبه. ببین اینا همش داره همزمان اتفاق میفته. ببینید حضور آمریکا در منطقه ونزوئلا با این همه ناو و نمیدونم هواپیما و نیروی تکاورای دریایی و اینهایی که اونجا بردن، اینها مستقر کردن، خب همه ما میدونیم که آمریکا این قدرت رو داشت که در از 24 ساعت بره بزنه و اینها رو کاملا جارو بکنه، اما این کار رو انجام نداد چون تمایلی به ایجاد درگیری نداشت. یعنی دونالد ترامپ کلا این آدم جنگ طلبی نیست. قدرت خیلی مهمه ها، یک کشوری قدرت اینو داشته باشه که بخواد بره اون کشور روبرو رو نابود کنه، ولی این دگمه ها رو نزنه، اون دستور حمله رو صادر نکنه و تلاش بکنه که در قالب دیپلماتیک این جریان رو حل بکنه. که البته باور من بر اینه که اگر اون نفوذ اطلاعاتی صورت نگرفته بود، خاطرت هستش که خلبانی که قرار بود مادورو رو به داخل آمریکا منتقل کنه که اداره داشت روش کار میکرد، یهو این خبر درز کرد و به مادورو گفتن که سوار این چه کسی لو داد عملیاتو، وگرنه اصلا به اینجاها کار نمیرسید. یعنی این آقا ببین این یعنی طبق همون روند، همون الگوها، تنها کسی که میتونه این اطلاعاتو داشته باشه باز یه کسی از داخل اداره است. یعنی این اداره یه دستی نیست. الان ما این اداره دو دسته، یه اداره قدیمیه، یه اداره جدیده که به اصطلاح زیر نظر دونالد ترامپ هست و در حال اون کسانی که میخوان با دیپ استیت مبارزه بکنن و یه قسمت هم بخشی از خود دیپ استیته که دست اداره است. برای همینه که اینا میتونن که این کار رو بکنن. یعنی در اون بالاترین سطح یه دفعه همشه خبر میاد بیرون، درز پیدا میکنه. درز پیدا کردنش فقط اینجوری درز داده میشه. درز داده میشه دقیقاً. درز داده میشه، بله. وگرنه اصلا کار نباید به اینجا میرسید. یعنی باید اون خلبان مادورو رو سوار میکرد و به جای اینکه به مقصدی که مادورو میخواد بره، باید اون به مقصد آمریکا حرکت میکرد که اداره اونجا مامورا وای میشدن، به حال دستگیرش میکردن دیگه و اصلا کار تموم شده بود. حالا این شرطای گذاشته چقدر مهمه، یعنی چقدر اون دیپ استیت چقدر مهمه براش این مسئله ونزوئلا و مواد مخدری که در از ونزوئلا میاد بیرون و نفتش و ایناش، و اینکه مادورو اونجا در قدرت بمونه چقدر براشون مهمه که حاضرن همه کاری بکنن، خودشون با هر جور همه آب آتیشی بزنن. الان توی آمریکا ما واقعا مسخره است، دارن الان مواد مخدر مبارزه میکنن و این بیشتر کوکائینی که وارد آمریکا میشد از راه دریا وارد میشد، از راه مثلا با قایق‌های تندرو وارد میشد که این قایق‌ها رو شروع کردن از ماه سپتامبر شروع کردن اینا رو تو راه زدن. بعد اومدن گفتن آقا اینا توی آب‌های بین‌المللی، برای چی اینا رو میزنین؟ گفتن نه آقا جان اینا چون، یعنی اون جریان ترامپ گفتش که نه اینا چون توش مواد مخدره اینا رو ما میزنیم. گفتن نه اینا مواد مخدر نیست، اینا قایق‌های ماهیگیریه. گفت بابا جان قایق ماهیگیری 4 تا موتور پشتش نمیذاره که اونجوری با سرعت نور بره تو دریا. قایق ماهیگیری مشخصه چه شکلیه و بعدم این بشکه‌های مواد مخدر مشخصه تو این. نه خیر اینا مواد مخدر. بعدم با میزنیم مثلا تمام این پودرا میره رو هوا، یعنی دو پر کوکائین میشه اون دو. خب پس اینا قایق مواد مخدر. بعدن اومدن گفتن که حالا الان تو این 2 روز گذشته یه علم شنگه‌ای رو انداختن که چرا شما یه موشک اول زدین، مثلا تو اون قایقی که تو ماه سپتامبر زده بودن اولیه رو، گفتن یه موشک اول زدین بعد 2 نفر زنده مونده بودن، 2 تا ماهیگیر زنده مونده بودن و این 2 تا ماهیگیر رو بعد 2 مرتبه شما دستور دادین یه موشک دیگه بزنن که اون 2 تا هم بمیرن. این جنایت جنگیه. یعنی فکرشو بکن 2 تا قاچاقچی مواد مخدر رو، یعنی 2 تا که نبودن بیشتر بودن، 2 تاشون زنده موندن، 2 تا رو زدن.
بعدن حالا الان خانواده اونا رو از کلمبیا برداشتن آوردن که بیان شکایت کنن به دادگاه بین المللی که مثلا پیت هگزت رو ببرن به دادگاه مثلا کورت مارشال، ببرن به دادگاه نظامی به خاطر اینکه یک کار جنایت جنگی انجام داد. یعنی فکرشو بکن ببین به کجا رسیده قضیه، که یعنی تا چه حد حاضرن خودشون مفتضح کنن این جناح رقیب که الان دموکرات ها باشن، که بیان از جون مثلا 2 تا قاچاقچی مواد مخدر که داشتن کوکائین وارد آمریکا میکردن اینجوری دفاع خودشون به آب و آتیش بزنن که چرا اینا رو زدین کشین، در صورتی که در دوره اوباما 4000 تا 8000 آدم رو در به اصطلاح شمال پاکستان و جنوب افغانستان این سری روستا بود که با درون میرفتن میزدن، با این پهپادا میرفتن میزدن، یک عالمه آدم بیگناه یه سری خانواده ها اونجا کشته شدن که هیچ کس هیچ یک بارم نیومد به اوباما بگه که مثلا یه توی این مطبوعات بگن آقا اینجا شما زدین شهروند معمولی رو کشتین، و اونجا چند هزار نفر رو کشتن. در تمام این 3-4 ماهی که دارن این قایق‌های مواد مخدر رو میزدن کلا مثلا بین 80 تا 90 نفر کشته شدن، اونم همشون قاچاقچی مواد مخدر بودن. و دیدم توی توییتر بخش طولانی شد یه نفر وقتی که نوشته بودن که آقای این فیشرمن این ماهیگیرا خانواده‌شون رفتن شکایت کردن، طرف نوشته بود که من کلمبیایی هستم. نه خیر، این ماهیگیر نیستید، مثلا یکی از سردسته قاچاقچی مواد مخدر بوده، همین کسی، همون 2 نفری که با موشک دوم زدنش. یعنی میخوام بگم چقدر مهمه اومدن مواد مخدر با آمریکا، به خاطر اینکه صحبت از میلیاردها دلار پوله. 200 تن کوکائین در سال یعنی 200 میلیارد دلار تقریبا پول اون کوکائین است که در آمریکا از دست مردم، از دست اون خریدارا گرفته میشه و اینو میخوان هر جوری شده یا 20 میلیارد دلار، من شاید درست ضرب تقسیم نمیکنم، و خلاصه میلیارد دلاری رقمش، و اینا دارن خودشون به همه در دیوار میزنن. الان مشخص میشه که چه کسایی منتفع هستن، چه کسایی معنویت گیرشون میاد از تجارت مواد مخدر به طور مشخص در آمریکا فقط. بله خواهش میکنم. به هر حال این سیاست یک بام و 2 هوا در رابطه با خود ایران هم در کشتاری که توی همون نیزارها انجام دادن، توی همین چند باری که توی این خیزش‌های ملی که مردم ایران انجام دادن و تمام این دولت‌های جهانی دیدن که چطور مردم ایران دارن قتل عام میشن، چطور دارن این کشتار گسترده رو دارن به کار میبرن. توی اون تیربار دوشکا میذاری پشت توییتر میرید به طرف معترضین شلیک میکنید و اینا، هیچ کدوم از اینها جزء جنایات جنگی و نمیدونم کشتار دست جمعی و اینها به حساب نمیاد. چرا؟ برای که شما پشتیبان جمهوری اسلامی بودید. و ببینید بازی با واژه ها، یعنی این سیاستمدارا کارشون چیه؟ بازی با واژه هاست. روسیه اومده حمله کرده به اوکراین، جنگ تمام عیار، این هم آدم میگه نه عملیات نظامی ویژه. یعنی چی؟ کمبودهایی که در داخل ایران اتفاق میفته با برنامه ناترازی. میبینی چه جوری با واژه ها بازی میکنن. دوزی های بانک ها رو که الان خب یعنی چی ناترازی؟ یعنی مثلا مقدار وامی که میدن با پولی که پس میگیرن نمیخوره دیگه، یا حساباشون خلاصه به هم نمیخوره که میگن ناترازی. دزدی شده از بانک، حساب ها به هم نمیخوره، برای اینکه حسابا رو نخوردن. یه زمانی گفتن اختلاس شده، حالا اگه بگن اختلاس زود مردم میفهمن دزدی شده، میگن ناترازیه. 2 روز دیگه هم میگن بانک پول نداره دیگه. به هر حال افشین جان برگردیم به اصل موضوع و اون اصل جریان. ببینید پس آمریکا میتوانست که مادورو رو با عملیات نظامی این کارها رو انجام بده و نکرد این کار رو، برای که تمایلی به شروع یک جنگ و کشتار و اصلا کلا یه آدمی که آدم کشت نیست، دنبال کشت و کشتار نیست و سعی میکنه که جلوی بروز جنگ ها رو بخواد بگیره، اومد و این پیشنهادات رو بهش کرده. حالا الان گفت چیزایی مطرح میشه که از اینکه ایشون بلنشه بره قطر، که بلنشه بره با خانواده‌اش بلنشن برن قطر. یه شرطی گذاشته که من 200 میلیون دلار اونجا دارایی دارم و این دارایی من حفظ بشه و اون اعضای مثلا دولت من هم شامل
عفو بشون که اصلا پذیرفته نشده این جریان. به هر حال قرار شده که یک کریدور امنی ایجاد بشه که ایشون بخواد پرواز بکنه و حالا به یک نقطه نامشخص، فعلا میگوین که قطر، ولی رسمی نیست، یعنی همش حدس و گمان است. اما این چیش مهمه؟ همزمانی همه اینها با همدیگه خیلی مهمه. خب یعنی جریان ونزوئلا با جریان یمن و همزمان حمله اسرائیل به لبنان. ببینید تو طی روزها و هفته‌های گذشته بارها و بارها اینها تلاش کردند که از بعد دموکراتیک و دیپلماسی این جریان لبنان و این حزب الله و خلع سلاح و اینها رو حلش بکنن. اما این چموش منطقه، این جمهوری اسلامی پروانه این تغییر رو نمیده. به هر قیمتی دوباره میخواد که این آشوبه رو، یعنی اون کسانی که جمهوری اسلامی رو روی کار آوردن، هی دوباره دارن تلاش میکنن که پولهای تزریق بشود، فناوری‌های موشکی، نمیدونم سوخت فلان، یه چند تا چیز بهش بدن، دوباره شیرش بکنن، مسیر رو باز بذارن. که حتی در سوریه هم دوباره اینها شروع کرده بودن که تو سوریه گروه‌های نیابتی رو وارد سوریه کردن. ببینید اینها درس عبرت نگرفتن. ببین اینها نمیخوان بیشتر یه نقطه مشترک هست بین ونزوئلا، حزب الله لبنان و جمهوری اسلامی که واسطه این دوتاست. یعنی از اون ور کوکائین می اومد، از این ور هروئین می اومد و حزب الله لبنان در اروپا پخش میکرد اینو. یعنی میخوام بگم که این مواد مخدر تجارتش خیلی پرسوده و یه سری دولت‌ها توش دست داشتن دیگه. الان داره مشخص میشه که چه دولت‌هایی دارن خودشون به در دیوار میزنن که اینا رو نگه دارن هر جوری هست و کدوم دولت میخواد اینا رو از بین ببره. و واقعا مثل یه جنگ جهانی شده دیگه. یه طرف یه سرش تو ونزوئلا است، یه سرش هم تو ایران الان. و این ماجرا، یعنی حزب الله دقیقاً اون نقطه پیوند دهنده این دو تاست، ونزوئلا و جمهوری اسلامی. تو اون پروژه کاساندرا و اینا من تو اون برنامه قشنگ کامل توضیح داده بودم اینو. یه تحقیق مفصلی اداره مبارزه با مواد مخدر آمریکا کرده بود سال 2014 که 2016 منتشر شد. و خلاصه الان اینجوریه. خب حالا الان از اون طرف هم حالا داری این همزمانی ها رو گفتی. من یه دفعه دیدم که خب جریان اوکراین و روسیه هم به یه جای رسیده که پوتین دو روز پیش گفتش که ما آماده جنگ با کل اروپا هم هستیم. از این ورم اروپا، اون رئیس ناتو برگشت گفتش که بعد ماهی 1 میلیارد دلار پول داریم میدیم یا بعد دولت‌های اروپایی بدن و خلاصه ما میخوایم اوکراین رو تقویت بکنیم تا بره مثلا تو شکم روسیه. ولی ترامپ از این برم ترامپ داره پوش میکنه یا هول میده برای اینکه به توافق برسن. از یه طرف دیگه هم پرونده فساد مالی آقای زلنسکی در اومد که بله ایشون نمیدونم اینقدر در معاملات گازی مثلا فساد مالی داشته و یک خونه 30 میلیون دلاری در نیویورک فقط خرید. تو جالبه تو نیویورک هم خریده. خونه سابق بیل کازبی بوده، یعنی تانهاوس بود. اونم خبرش رو امروز دیدم. خلاصه این اتفاقات هم همزمان داره میفته. خیلی این همزمانیش جالبه. بله افشین جان، فراموش نکنیم که موضوع زلنسکی امروز شروع نشده. موضوع فساد زلنسکی از لپتاپ هانتر بایدن شروع شد، اما اون موقع اداره اومد وسط و شروع کردن تمام شواهد و این چیزها رو از بین بردن و واسطن سوزن، گفتن نه اصلا هیچ اتفاقی نیفتاده، هیچ اون بیگ گای تو همه اون ایمیل ها، همه اینها مرتبط با قضیه گاز در اوکراین و پورسانت های ماهیانه میلیون دلاری که در میان سیاستمداران آمریکایی تخص شده بود، پخش شده بود و این پول ها رو اینا گرفته بودن. یعنی همون موقع باید تکلیف این جریان مشخص میشد، ولی به قول معروف خاکو دادن روش و صداشو در نیاوردن تا اینکه زلنسکی رفت و شروع کرد به توافق کردن. از لحظه‌ای که اون رفت به طرف توافق یهو پرونده ها دوباره رو شد. من اون رو یک تهدید می‌دیدم، انگار که مثل یه چکشی بالا سرش نگه داشته بودن. مثلا همین خونه‌ای که مثلا شما میگی، خب این خونه چرا پیشتر نمی اومد بیرون؟
همه میدونستن دیگه، مطمئن باش که در بین سیاسیون و اونایی که پول تنهایی خبری دارن همه میدونستن، ولی پروانه نمیدادن که اینها به قول معروف علنی بشه. حالا از یه طرف هم شما افشین جان سکوت اینها رو نگاه بکنید، یه دقیقه به این سکوت خبری که در رابطه با تمام این جریاناتی که الان داریم راجبش گپ میزنیم، یک سکوت خبری عجیبی، یه دو تا دونه خبر خیلی کوتاه و جزئی ازش میاد بیرون و اصلا کلا پوشش داده نمیشه. همون که الانم گفتن در رابطه با یمن، هواپیماهای ناشناس. یعنی چی هواپیماهای ناشناس؟ مگه میشه یه هواپیما ناشناس باشه؟ توجه میکنی؟ این یعنی سکوت خبری، این یعنی که صداشو در نیارید، این یعنی که آقا این اصلا این جریان اصلا نباید رو بشه، نباید معلوم بشه کی از کجا داره میزنه که چه اتفاقی بیفته. حالا میرسیم بهش. افشین جان، موضوع روسیه و اوکراین برای من خیلی جالبه. تنها پشتیبان روسیه در جنگ با اوکراین فقط یک کشور بود، پشتیبانی که علنی اومد پشتیبانی کرد، پهپاد و نمیدونم چه و چه، و اون هم جمهوری اسلامی بود. این برای جالب نیستش که جمهوری اسلامی با پوتین تنها کشوری که میاد به پوتین کمک میکنه و الان اینجا مشخص میشه که آمریکا تمایل خیلی زیادی داره که پوتین برنده این جنگ باشه، برای اینکه اون تهدید رو همیشه بالا سر اتحادیه اروپا، اون چکشه رو بالا سرش نگه داره. توجه میکنی؟ این خیلی مهم بود. همیشه جمهوری اسلامی در طول جنگ ها منافع ایالات متحده رو تأمین کرده. این محرزه و در جنگ اوکراین هم باز میبینید که باز به طرف من اینجا زیاد باید همراه نیستم، به خاطر اینکه اشکالی نداره. آره نه میخوام بگم دلیلم میخوام بگم به خاطر اینکه اون جمهوری اسلامی، یعنی اون زمانی که جمهوری اسلامی داشت به پوتین کمک میکرد زمانی بود که بایدن سر کار بود و آمریکای بایدن میخواستش که این جنگ ادامه پیدا بکنه. اونورم اونا همینجوری داشتن چشم بسته به اوکراین کمک میکردن که اوکراین بره به جنگ با روسیه. به هر حال روسیه یک کشور پهناوره با یه نیروی نظامی خیلی گردنکلفته از نیروی نظامی اوکراین و اینی که مثلا این کشور رو هول دادن، یعنی اوکراین رو هول دادن که بره به روسیه به جنگ، اتحادیه اروپا و آمریکای بایدن بود و الان که ترامپ اومد سر کار میخواد این جنگ رو تموم بکنه و رابطه آمریکا و روسیه رو دوستانه کنه. من فقط نظر تاریخی بهت بگم، در طول تاریخ از زمان آبراهام لینکلن، زمانی که تزار روسیه حمایت کرده از آبراهام لینکلن، چند وقت بعدش خودش ترور شد اون تزار، و بعدم که اصلا انقلاب شد تو روسیه و روسیه شد روسیه کمونیستی. از وقتی هم که روسیه کمونیستی شد اومدن گفتن که تمام جریان‌های کارگری که می‌خواستن حقوقشون تو آمریکا بگیرن و چسبوندن به جریان کمونیستی روسیه و خلاصه رابطه روسیه و آمریکا رابطه خرابی بود تا اینکه جنگ جهانی دوم شد و فرانکلین روزولت FDR رفت با استالین دست داد و مذاکره کرد و نشستن با هم یه سری قرارداد امضا کردن و قرار بود که این روابط آمریکا و روسیه دوستانه بشه تا اینکه FDR هم فوت شد. حالا بعضی میگن کشتنش، بعضی از آمریکایی‌ها میگن، بعضی از متخصصین تاریخ میگن که آقا اینم مثلا ترور شده. به هر حال فرانکلین روزولت میمیره و ترومن میاد تمام اون قراردادهایی که روزولت با استالین بسته بود میزنه زیرش و دو مرتبه رابطه آمریکا و روسیه خراب میشه تا اینکه میرسه به آقای جان اف کندی میاد باز دو مرتبه اون تلفن معروف رو میذارن که مثلا هر وقت رئیس جمهور آمریکا خواست با رئیس جمهور روسیه صحبت کنه مستقیم میتونن تلفنی با هم صحبت بکنن. رابطه رو داشتن درست میکردن که جان اف کندی هم ترور میشه، برادرش می‌خواست ادامه بده، اونم ترور کردن. یعنی قرار نبود که رابطه روسیه و آمریکا درست بشه، همیشه باید قرار بشه این دو طرف دنیا با هم در جنگ و در تضاد بد باشن و خلاصه این ماجراها ادامه. و جالبه که خیلی جالبه اینه، تو فقط به این دقت بکن، ببین مثلا در عراق صدام حسین CIA اداره کمک میکنه به قدرت برسه، ولی بعد میندازنش تو بغل روسیه، میره سلاح از روسیه میگه. قذافی رو باز دو مرتبه اداره کمک میکنه به قدرت برسه، باز میندازنش تو بغل روسیه. یعنی همه رو به نام روسیه تموم میکنن. همین در جریان انقلاب ایران هم خامنه‌ای رو می‌داشتن گفتن این رفیق آیت الله است، طرف خود CIA
خود اداره استخدام کرده که بیان کتاب بنویسن بگن که این خامنه‌ای عامل روساست، در صورتی که از اول تا آخر دیگه کتاب پشت پرده انقلاب با هم خوندیم دیگه، میدونیم که کی جمهوری اسلامی رو سر کار آورد تو ایران. کار اداره از اول تا آخرش کار اداره بود. و اینم میخوام بگم این استفاده رو میکردن. حالا فقط خواستم بهت بگم که یه هیستوری داره که این دوستی رابطه آمریکا و روسیه نباید به هم، یعنی مثل یک خط قرمز برای اون منتفع کیه؟ بله. از این که این دوتا با هم دیگه در جنگ باشن، روسیه و آمریکا، کی منتفع میشد؟ اتحادیه اروپا. اتحادیه اروپا یک اتحادیه گلوبالیستیه. خب برای اینکه این دوتا با هم دیگه هم پیمان نشوند، خب میاد و این چیزها رو، این شکاف‌ها رو میندازه، هی میبره به طرف نمیدونم فروپاشی و نمیدونم چه و چه و چه. خب پس اینجا اتحادیه اروپاست که اینجا منتفع میشد. حالا منم همینو دارم عرض میکنم، میگم ببینید تنشی که الان در مرزهای شرقی اتحادیه اروپا داره شکل میگیره. خب ببین اینا که به این بسنده نه که هی داشتن میومدن جلوتر دیگه. یعنی پیمان ورشو قرار شد که دیوار برلین خراب بشود، اون پیمان ورشو برچیده بشود، به شرطی که دیگه شما از این ناتو گسترش پیدا نکند و از این جلوتر نیاید. بعد اینا اومدن یه بندی رو بردن، گفتن آقا میدونین چی هستن؟ آمریکایی‌ها گفتن آقا میدونین چیه؟ ما با اتحاد جماهیر شوروی این پیمان نامه رو امضا کردیم. شما که اتحاد جماهیر شوروی، شما روسیه اید. اینو یک دستاویزی قرار دادن که دوباره این گسترش رو انجامش بدن. که البته این گسترش هم بگم اینم 100% به ضرر ایران هم هستش. این اتحادیه اروپا از اون طرف، خب اگر که این روسیه نباشه همینطوری دونه بدونه میگیره. من شنیدم که حتی روسیه میخواست که یعنی پوتین گفته خب ما میخوایم جزء ناتو بشیم، اون راه ندادن، ولی گفتن که نه. آره دیگه، یعنی قراره یعنی که همه میتونن الا تو لولو خورخوره یه منطقه‌ای. ببین این منطقه یه لولو خورخوره نیاز داشت و اونم که خب ایشون بود. خب حالا توجه کن، در تمام مذاکرات که اتفاق افتاده بین ویتکاف و اون کوشنر که ایران دارن میرن اونجا، دارن میرن و میان و این چیزا رو انجام میدن، اروپایی‌ها غایبن. این خیلی پیام مهمی بود به اتحادیه اروپا که شما در جریان این گفتگوها نیستید. خب و یادت باشه در رابطه با گفتگوهایی هم که با ایران انجام شد با جمهوری اسلامی و اروپایی ها غایب این جریان. این برای من غایب نبودن، یعنی راشون ندادن. تا یاد باشه اون دیداری که تو ایتالیا گذاشتن، یعنی اون خود راشون ندادن. مکرون اومد اونجا باز زایش کردن، راش ندادن اصلا. بردن رفتن توی سفارت یمن، سفارت عمان، رفتن اونجا مثلا دیدار کردن، یعنی حتی توی هتل هم نرفتن. خیلی جالب بود اینا. شما اگه برید سخنرانی معاون دونالد ترامپ رو، جی دی ونس رو ببینید که در اون اروپا اون سخنرانی رو در اون کنفرانس امنیتی انجام داد، پیام آمریکایی ها و دونالد ترامپ رو بسیار بسیار واضح، روشن و شفاف اعلام کرد که آقا یا برمیگردید مانند اون استانداردهای پیشین حرکت میکنید و دست از این استثمار و استعمارگریتون برمیدارید، مرزها رو میبندید و جلوی نفوذ و رشد گلوبالیسم رو میگیرید، یا اینکه دیگه ما با شما هم پیمان نخواهیم بود. افشین جان فراموش نکنیم به قدرت رسیدن دونالد ترامپ در 2016 خروجیش تو اروپا چی بود؟ برگزیت. به محض که ترامپ به قدرت رسید اومد و توانست این کار رو انجام بده، اومد و تونستش که انگلستان رو از توی این بدنه جدا بکنه. و خب میدونی که خب خیلی اینها ضعیف شد. اگر انگلستان اون طرف بود خیلی از این اتفاقات اصلا نمیتونست بیفته. خب یعنی اگر ما اون تقلب رو در آمریکا نداشتیم و اون 4 سال دوم ترامپ یعنی پشت سر هم اتفاق میافتاد، خیلی از این چیزایی که الان شاهدش هستیم یک جور دیگه اتفاق افتاده بود و همه اینا تموم شده بود، رفته بود. ولی خب اون وقت برای ایجاد کردن، دوباره حالا برگشته. ما الان برج 12 ایم دیگه، درسته؟ توی این 12 ماه و نگاه بکن افشین جان، مهمترین کاری که ترامپ در 12 ماه گذشته از دید من انجام داد این بود که رفتن برای اعلام تروریستی اخوان المسلمین. ببین جمهوری اسلامی
و این محور مقاومت بخشی از اون جریان اخوان المسلمینه. خب وقتی که تو میای اون بالای این قضیه رو میزنی، این موضوع اخوان المسلمین رو میبری به طرف اعلام تروریستی، این که آقا یعنی تمام اون سیاست‌های پیشینی که در 50 سال گذشته دست کم درست شده بود، اینها همش در حال تغییره. یعنی تمام اینها باید جمع بشه. الان هم که داری میبینی در رابطه با مسئله جمهوری اسلامی یک اتفاقاتی داره میفته، اینجا افشین جان شوربختانه مردم ایران تصمیم گیرنده نیستن. یعنی فکر نکنی که الان ما مردم ایران تصمیم گرفتیم که میخواهیم که جمهوری اسلامی رو برش داریم. نه، این اون اراده جهانی است، اون اراده آمریکاست که اومده و داره این تغییرات رو میده. چون دفعه پیش هم در 57 هم باز ما مردم ایران تصمیم گیرنده و خواستار اصلا یک همچی چیزی نبودیم. یعنی نشستند، بریدند و دوختند و ما هم تنمون کردیم. الان 46 ساله که از اون جریانات گذشته، الان دوباره اون سیاست ها داره تغییر میکنه و چه بخواهیم چه نخواهیم این تغییرات گریبان ما رو هم خواهد گرفت. حالا فقط خواستم اینو بگم که پس در 2016 اومدن ترامپ باعث این اتفاق برگزیت شد و نگاه بکن الان که داره مسئله اوکراین و اینها داره حل میشه، چرا باید برن خیر موگیرینی رو بگیرن؟ چرا باید بره این آدم دستگیر بشه؟ همه ما میدونیم که پول پاشی که جمهوری اسلامی در سراسر اتحادیه اروپا، در آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای و اینها انجام داده، اینها برای تمام دادگاه‌ها محرزه، اما اراده‌ای برای فراخوان اینها وجود نداشت. میدونی اراده‌ای وجود نداشت و الان میبینیم مهمترین مهره اون گلوبالیستا به نام موگرینی هدف قرار گرفته میشه. و جالبه که در پیمان امنیتی که الان در نشست پیش روی ناتو، نمیدونم فردا پس فردا، نمیدونم تو همین یکی دو روز پیش روی آمریکا، چند روز پیش بود فکر کنم، همین پریروز بود انگار، آمریکا غایبه. بله آمریکا. و جالب روبیو هم برگشت گفتش که چون سر همین اینکه این قایقای مواد مخدر رو دارن میزنن، مثل که اتحادیه اروپا هم یه پوزیشنی گرفته بوده که مثلا شما نباید بزنید، اینا آبهای بین المللیه و شما نباید بزنید. نبوده شما نمیخواد اینجا حیات خلوت ماست، شما نمیخواد. آره به ما میرسه، به شما نمیرسه. دو تا نکته رو می‌خواستم بگم. یکی این که موگرینی الان هیچ شغلی نداره. موگرینی قبلا رئیس اتحادیه اروپا بود، الان یه خانم دیگه است. الان موگرینی شغلی نداره. یکی این هم که اون تغییراتی که در سال 57 اتفاق افتاد، به نظر من یه جور حاکمان جهان عوض دارن میشن، یه جوری اختلاف قدرتی اون بالا داره رخ داده که الان داره یه جور دیگه اتفاق میفته و داره برمیگرده. یعنی به این نتیجه رسیدن که آقا این آشوب منطقه شاید برای یه سری کمپانی سود داشته باشه ولی برای ملت ها ضرر داره. هم ملت اروپا ضرر دیدن، هم ملت آمریکا ضرر دیدن، بیشتر ملت آمریکا تازه. و بعد این ثبات برگرده به منطقه و ثبات به منطقه خاورمیانه بر نمیگرده مگه اینکه ایران درست بشه. و مردم ایران هم با مردم سال 50 خیلی تفاوت دارن. به خاطر پدیده اینترنت خب مردم خیلی آگاه تر شدن با تمام اینایی که اون بالا داره تصمیم گیری میشه، ولی بازم برای اینکه چه خروجی داشته باشه، یعنی خروجیش میتونه مثلا 10 باشه، میتونه 20 باشه، ما بین 10 تا 20ش باز اون جاییه که خیشکاری ماست. ما حضور ما در عرصه به نظر من میتونه اینو نزدیک کنه به 20. حالا نظر شما چیه؟ به نظر تو چی فکر میکنی؟ من همون بحث پیشینمو ببندم. پس اینجا ما رسیدیم به اینجا که اینها در همزمان داره به یک طرفی داره پیش میره که اون تغییر کلی رو در کل این منطقه به وجود بیاره. یه سری موانعی رو دارن میتراشن. خب اتحادیه اروپا هی داره تلاش میکنه که این سنگ اندازی رو انجام بده، یه چوب لای چرخ این روند این صلح و اینا به وجود بیاره. آمریکا هم داره تلاش میکنه که یعنی الان ما شاهد این هستیم که افشین جان این آمریکا هستش که با اتحادیه اروپا روبروی همدیگه قرار گرفتن. آمریکا و اتحادیه اروپا روبروی همدیگه قرار گرفتن و
اینها پیشتر که جزو اون هم پیمانان هم دیگه به حساب می اومدن، الان منافعشون دیگه با هم دیگه این همان نیست. چرا؟ و اینه که اون تغییر بزرگ رو داره به وجود میاره. این که جان به خاطر اینکه همون در برنامه‌های پیشین توضیح دادیم دیگه، سیاست‌های اتحادیه اروپا در جهت گلوبالیسمه. ببینید خود اتحادیه اروپا، پیدایش اتحادیه اروپا، چون کشورهای اروپایی به تنهایی کشورهای کوچکی بودن، اقتصادشون کوچک بود از لحاظ نظامی، خب اینها توانایی این رو نداشتن که بخوان برن با به قول معروف با آمریکا سرشاخ بشن، نمیدونم با روسیه سرشاخ بشن، با 4 جای دیگه. توجه میکنی اومدن یک اتحادیه‌ای رو به وجود اومدن با همدیگه چیکار کردن با همدیگه؟ اومدن هم پیمان شدن، نیروهای نظامی مشترکی رو به وجود آوردن. این قضیه ناتو یک سری پیمانهای نظامی مشترکی که از یه سری جنگ افزارهای مشابهی استفاده میکنن. برای چی؟ برای اینکه بتونن به یه قدرتی برسن که بتونن اقتصاد، نفت، این چرخه هایی که در خاورمیانه بود و مثلا فرض کن یک کشور کوچیک اروپایی چجوری میخواست بیاد نفوذ بکنه داخل خاورمیانه و بخواد نفت و گاز و نمیدونم ورداره ببره. خب این نیاز داشتش که بره یه همچین اتحادیه‌ای رو بخواد به وجود بیاره که پسانتر گفتن که بازار مشترک و اینها. بله بفرمایید. میخواستم بگم که ببین همین اتحادیه اروپا اولا که تمام اون ناتو تمام جنگ افزارش آمریکاییه، یعنی جنگ افزار اروپایی خیلی کمتر داره تولید میشه، با اینکه تکنولوژی آمریکایی خوب خیلی بالاتره. ولی همین اتحادیه اروپا تا 2 سال پیش همراه بود با آمریکا. الان چی شده که همراه نیست؟ چه اتفاقی افتاد از بعد از ترامپ؟ چرا دیگه همراه نیستن با هم؟ چرا آمریکا دیگه همراه نیست با اروپا؟ اگر نه آمریکا داشت همون قدر که اتحادیه اروپا داشت کمک میکرد به زلنسکی، 2 برابرش آمریکا داشت کمک میکرد برای اینکه بره تو شکم روسیه باش بجنگه. ولی الان نیست، برعکس شده و ترامپ اومد گفت من نمیکنم این کارو. من فکر میکنم دلیلش دیپ استیت. دیپ استیت قبلا رئیس جمهور آمریکا رو هم داشت و اروپا رو هم داره. الان رئیس جمهور آمریکا رو نداره و برای همین اینا من اینجوری میبینم. برای نظرت بشه. به هر حال گلوبالیسم بوده دیگه افشین جان. به هر حال موضوع یک موضوع گلوبالیسم بوده. بله دقیقاً. آره حالا اون توی آمریکا تو بخش آمریکاییش حالا میشود گفت که دیپ استیت، ولی من اون از لحاظ جهانی میگم که گلوبالیسم. این گلوبالیسم چیکار میکرد پیشتر همه سیاست ها در جهت ضد ملی گرایی بود. یعنی هر کسی صحبت از ملی گرایی میکرد میشد فاشیسم. خب و خیلی مثلا یه نکته خیلی جالب بگم در این رابطه. ببین اینها در تمامی حوزه ها نفوذ داشتن. دقیقاً تبلیغ جهان وطنی خب میاد، آهنگ ساخته میشه و من و شما بدون که اصلا بدونیم مثلا جریانشیه تکرارش میکنیم، همش در جهت گلوبالیسمه. خب آمریکا در انقلابی که به قول تو آمریکا اتفاق افتاد، این ماگا یک انقلاب ملی بودش دیگه. یعنی برگشتن به طرف ملی، گفت آقا چیکار دارید میکنید؟ اینجا اسمش آمریکاه. یک بار اینها اومدن جلوی انگلیسی‌ها وایسادن، مملکتشون رو گرفتن، ساختن، شروع کردن به ساختن تا رسیدن به این نقطه. توجه میکنی؟ این یه جنبش ملی بوده که کار تا به اینجا پیش برده. گلوبالیست‌ها اومدن تا نیکسون. بارها من اینو پافشاری کردم، تا جریان نیکسون، تا جریان واترگیت. از جریان واترگیت بعده که اداره میاد کودتا میکنه و شروع میکنه این دیپ استیتی که شما میگی رو به وجود میاره. تا پیش از دیپ استیت بود از قبل. دیپ استیت خیلی قدیمی تره. دیپ استیت تونست که 2 مرتبه یعنی بیشتر کنترل بیشتر میخواد، چون دیپ استیت کلا این سیستم میخواد حد اکثر کنترل رو داشته باشه. در واترگیت کودتا کرد، علنی اومدن رئیس جمهور رو کشیدن پایین و بعد از اون تمام رئیس جمهور دست نشانده دیپ استیتن. دقیقاً تمام. پس اون در اون مقطع زمانی ما شاهد این، حالا اینکه زودتر بوده یا دیرتر بوده، به هر حال از اون لحظه بعد اینا کودتا میکنن و میان قدرت رو به دست میگیرن تا جریان دونالد ترامپ. حالا برسیم برگردیم به ادامه همین بحث. پس ما به کجا رسیدیم؟ پس ما به اینجا رسیدیم که در مرزهای شرقی اتحادیه اروپا این تنش داره هر لحظه بالا میگیره. اروپایی ها میدونن که اگر این سنگر رو از دست بدن، افشین جان، تمام جریانات اقتصادی که در اتحادیه اروپا
برنامه‌ریزی کرده بودن برای 50 سال آینده، همه اینا میره رو هوا. خب و میدونید چه اتفاقی میفته؟ اتحادیه اروپا آرام آرام میره به طرف فروپاشی، اختلافات گسترده میشه، گسترش پیدا میکنه، میاد و تمام این کشورها میبینن که دیگه بودن در اتحادیه اروپا منافعشون رو تأمین نمیکنه. حالا آمریکا چی کار داره میکنه؟ قشنگ سنگر به سنگر داره میگیره و میاد جلو. ببین اینا وقتی که رفتن که پایگاه بگرام رو پس بگیرن، یکی از رئیس جمهورهای آمریکا میاد پایگاه بگرام رو خالی میکنه، تعطیلش میکنه، فرار میکنه. این میاد بگه چی کار داری میکنی؟ ما باید بریم اینجا، اینا باید نگرش داریم. نه تنها این کار رو انجام میده، میره اینو پسش میگیره، تازه میره در اربیل عراق 800 میلیون دلار، اسمش کنسوله، برید مساحتش رو نگاه بکنید، 800 میلیون دلار باند چیز داره، باند پرواز پهپاد داره. این تقریبا میتونم بهت بگم پایگاه نظامی و کنسولگری و تقریبا میتونم بهت بگم که یه آمریکای کوچک اونجا ایجاد شده، همه چی داخلش هست. پس وقتی که میره داخل اربیل عراق و وای میسه اونجا این رو ایجاد میکنه، داخل سوریه داره پایگاه نظامی بزرگی رو داره اونجا ایجاد میکنه، تو ترکیه هم داشتش دیگه، ولی دیگه میبینی که باید تو سوریه باشه. اگر که اینجا رو از دست بده دوباره همون آش و همون کاسه. پس وقتی که افشین جان نقاط کنار هم دیگه اینا رو میذاری، میبینی که داره نفوذ میکنه که اون صدر خودش ایجاد بکنه، یعنی نیروهای نظامی و نیروهای سیاسیش رو بذاره داخل اونجا، که البته دیگه میدونی که اون دیگه نیاز نیستش که هی بخوان با بغداد در پیوند باشن که اونجا با سفارت و اینا، دیگه اونجا میتونن خیلی مستقلا میتونن که اقدام بکنن، که حالا موضوعای نفتی و اینا که حالا بهش نمیرسیم الان دیگه توضیحش نمیدیم. بعد همزمان تروریستی اعلام شدن جریان حزب الله و حوثیای یمن که در عراق اعلام میشه که آقا اینا گروه های تروریستی هستند. من این رو پیرو اون گفتگوی پیشینی که گفتن که سیستانی رفته به لندن و به شدت تکذیب کردن که نه اصلا همچین سفری اتفاق نیفتاده، اینا از وقتی که سیستانی از میخچه داشته میخچه آره خیلی مهم بوده که این در لندن عمل بشه. جالب نمیدونم چرا من آخونده آخرستا میرن لندن. شما الان کمپانی توییتا، شرکت توییتا فراخوان میده، خب سازندش اونه دیگه، شما باید برگردی به کارخونه دیگه. بله توی یه چیز از وقتی که ایشون از اون چیز برگشته، از اون سفر پزشکی برگشته و اینها، چند تا اتفاق جالب افتاده. خب یکیش این بود که گفتش که اعلام کردن دیگه پشت سر روحانیونی که وابسته به جمهوری اسلامی هستن، یعنی این چه در داخل ایران چه در خارج از ایران، یعنی این آخوندایی که از جمهوری اسلامی پول میگیرن، سیستانی گفته دیگه پشت اینا نماز نخونید و این اتفاق افتاده. یکی دیگه چی بود؟ جمع کردن این موقوفاتی بودش که اینها طی این سالها داده بودن به این حرمین، چه میدونم این چیزا که توی عراق و اینها هستش و اون یارو انصاری و اینا همه در عرض 4800 اینا رو همه رو جمع کردن، تمام اینها رو، این فرشا و اینا رو، بله اینا رو همه رو شروع کردن. فقط فرشا نه، فرشا یه گوشه‌ای بود که تو میتونستی ببینیش. سلام، چهارشنبه 5 آذر ما حرم امام حسین هستیم. دارید میبینید که فرشای سبزی که دستور جمع‌آوریش رو چند وقت پیش دادن داره خیلی آروم و بی سر صدا جمع‌آوری میشه. فرشای حرم حضرت عباس هم که جمع‌آوری شد. من از یک از خادمین پرسیدم واسه نظافت دارید جمع می‌کنید؟ گفت نه، کلهم تعویض. این میدونی یعنی چی؟ این یعنی که اون رهبر معنوی تشیع دستور گرفته که از جمهوری اسلامی فاصله بگیره، یعنی دستور به او داده شده است که آقا حسابتو از جمهوری اسلامی جدا کن، چون این قرار است که به زودی نابود بشود و اگر تو با این بمونی تو هم نابود خواهی شد. خب یعنی حالت دستوری داره. خب وگرنه این موقوفات مگه مال امروز و دیروزه؟ چندین ساله که شما اینا رو دارید، هر روز دارید اینها رو دریافت میکنید. و چی شد که توی این 48 ساعته یهو
آخوندایی که از جمهوری اسلامی پول میگرفتن، یهو اینها دیگه مهر عدم صلاحیت خوردن، ارتباطشون با خدا دیگه قطعه و اینا. این خدای کی بود که این دست؟ خب حالا افشین جان شما همه اینا رو بذار کنار همدیگه، خب همه اینا رو بذار کنار همدیگه تا بیایم برسیم به اینکه در داخل ایران چه اتفاقی داره میفته. ببینید این وحشتی که الان جمهوری اسلامی، من و شما داریم اینا رو نگاه میکنیم، هر لحظه و هر ثانیه اونها چندین برابر ما دسترسی دارن به این اخبارها، خیلی بهتر از من و شما دارن بررسی میکنن و میدونن که این تغییره هر لحظه قراره که اتفاق بیفته، فقط نمیدونن که چطوریه. این دست و پایی که این وسط دارن میزنن. برای نمونه وقتی که شما میری شروع میکنی به مازوت سوزی هیچ توجیهی نداره. اونم مازوت سوزی که میاد با گازوئیلی که چی داره، من تخصص ندارم، فقط دیدم که اونجا یه کارشناسی تو خود تلویزیون جمهوری اسلامی ما گفتش که گازوئیل با سولفور بالا که 100% سرطانزاه. بعد کجا؟ تو شهر ری و پرند. و بر اساس همین گزارشی که در واقع اخیراً منتشر شده در نیروگاه‌های اطراف تهران، مثلا توی پرند ما داشتیم، شهر ری داشتیم، نیروگاه ری اینها گازوئیل با سولفور بالا سوزوندن. در نیروگاه‌های در مربوط به قزوین و همینطور البرز که توی اینها مثلا ما سوخت مایع استفاده می‌کنیم، حالا یا گازوئیل یا مازوت با محتوای گوگرد در واقع بالاتر از حد استاندارد که استانداردش حدود 50 پی پی ام. گزارشی که الان در منتشر کرده سازمان حفاظت محیط زیست، میزان گوگل در برخی از نیروگاه‌ها ممکنه حدود مثلا 30,000 پی پی ام هم بوده، یعنی شما باید 50 باشه، اینو در واقع تو برخی مواقع 30,000 پی پی ام بوده و باعث اثرات تنفسی شدید میشه. بخشی از این دی اکسید گوگرد تبدیل به ذرات معلقی میشه که میتونه از در واقع دستگاه تنفسی عبور کنه و مستقیما وارد جریان خون بشه و باعث اثراتی بر کودکان بشه، اثراتش بر انسان توی گروه‌های سنی مختلف بشه، باعث سرطان ریه بشه. الان نیروگاه‌هایی که ما دارن سوخت مایع میسوزن هیچ کدوم تجهیزات کنترل آلودگی هوا برای این رو ندارن. اینها داره این مازوت سوزی که داره اینجا اتفاق میفته باعث این شده که کل شهر تهران میزان کشته های دست کم فقط 4-5 هفته گذشته رو، خب یعنی میگن یعنی تعدادش رو بین 500 تا 3000 تا اعلام کردن. حالا که چقدر بیماری های میگیرن، سرطان و نمیدونم چه، خب فقط تعداد کشته هاش بین 500 تا 3000 تا اعلام کردن. خب و این اصلا فکر می‌کنید تو جنگایی که اتفاق میفته چند نفر میمیرن؟ شما تو همین 3-4 هفته چطوری دست به یک همچین کاری زدید؟ برای من شما اگر که به روند نگاه بکنید، مدارس کاملا تعطیله، دانشگاه‌ها تعطیله، همه اینا داره میره به طرف غیر حضوری. این یعنی ترس از انقلاب، این یعنی ترس از حضور مردم در خیابان‌ها، ترس از حضور مردم در مدارس و دانشگاه‌ها. هر چقدر که شما این تعطیلیه رو بیشترش بکنی، خب اینها رو وادار میکنی که تهران رو ترک بکنن. خب این خطر رو احساس کردی، توجه میکنی؟ یعنی تمام این آلودگی هایی که داره اتفاق میفته همه اینها عمدیه و در جهتی که کی دیده بودی که اینها خودشون بیان، کارشناساشون بیان بگن که آقا این مواد داره سوخته میشه، این سرطانزاست، نمیدونم مردم بیرون نیاید، درصد آلایندگی خیلی بالاست و نمیدونم این حرفا همیشه بوده. چرا اینقدر سرصداشو دارید مثلا زیاد میکنید؟ برای اینکه اون ترس رو ایجاد بکنن که شما تا جایی که جا داره پاتو نذاری بیرون. میدونی چی میگم؟ یعنی اون ایجاد ترس خیلی مهمه. از یه طرف دیگه اومدن قرارگاه گفتمان انقلاب اسلامی، شنیده بودی اسمشو؟ نه. یک قرارگاهی رو درست کردن در زمان که قاسم کتلت شد. از زمانی که قاسم کتلت شد این قرارگاه ساخته شد. جالبه، هیچ نامی هم از ایران درش وجود نداره. قرارگاه گفتمان انقلاب اسلامی. هدف جذب نیروهای خارجی، افغانی، پاکستانی، عرب، سوری، فلسطینی. اون جمعیتی که بهتون گفتم دفعه پیش که آقا این جمعیت از کجا داره میاد، اون جمعیت از اینجا داره میاد. این قرارگاهی که داره اینها رو دستچین میکنه،
از کشورهای دیگه داره وارد ایران میکنه، بهشون آموزش میده و قرار است که اینها جلوی مردم وایسن و به شرطی اینها به داخل ایران آورده میشن که یعنی با این چیز میارن که هم حقوق کامل بهشون میدن، هم اقامت بهشون میدن، یعنی گذرنامه، شناسنامه، کارت ملی، همه چیز برای اینها صادر میشه و اینها به عنوان یک شهروند ایرانی در داخل ایران هستن. خب پس این کدو داشته باشیم، قرارگاه گفتمان انقلاب اسلامی. این اون چیز پوششیشه که داره این نیروها رو داره وارد ایران میکنه. چون میدونی که جمهوری اسلامی فقط از مردم میترسه. جمهوری اسلامی از هیچ دشمن خارجی هیچ واهمه‌ای نداره، چرا که حاضر کل مملکت رو بزنه به نامشون و فقط باقی بمونه توی قدرت باقی. تنها واهمه‌ای که اینا دارن فقط از مردم ایرانه. خب حالا افشین جان تصور کن که توی این جریاناتی که اتفاق افتاد، خب هر کسی که میاد یک واژه‌ای علیه اسرائیل میگه به اون حمله میکنن. افشین جان من یه پرسش دارم از شما، آیا اگر من در راستای منافع ملیم، در راستای منافع ملی کشورم صحبت بکنم و از اسرائیل تعریف و تمجید نکنم، آیا من میشوم عامل جمهوری اسلامی؟ نه خیر، نه. این چه سنتی است که درست شده که هر کسی بر علیه اسرائیل حرف بزنه عامل جمهوری اسلامیه؟ بر علیه چرا من نمیگید شما بر علیه، یعنی بحث علیه نیست، بحث اینه که شما دارید چیزی میبینی میگی این به نفع ایرانه، اون به ضرر ایرانه و اینجا مثلا اسرائیل در اون قسمتی قرار گرفته که به ایران ضرر میزنه. شما یه همچین تحلیلی داری؟ بله بله. اون تحلیل رو بگو ما بشنویم. ببین هر آن چیزی که به نفع ملت ایران باشه، من دارم راجع به اون دارم صحبت میکنم. هر کشور دیگه‌ای، هر سازمان و دسته و نمیدونم گروه دیگه‌ای که با این جریان مشکل داره ضد ایرانه. برای من یک حکومت یا یک سامانه ضد ایرانی به حساب میاد. مهمترین چیزی که داره اتفاق میفته این وسط موضوع 3 جزیره است. من از شما خواهش میکنم، از مردم ایران خواهش میکنم که به این مسئله 3 جزیره توجه داشته باشیم که شورای همکاری خلیج فارس دوباره اومد بیانیه‌ای صادر کرد و هشدار داد که سریعا این و گفتن که این آخرین هشدار ماست و جمهوری اسلامی و ایران باید این 3 جزیره رو باید خالی کنن و سریعتر اینو تحویل امارات بدن. و پس از اون موضوع چیز رو هم گذاشتن، میدان گازی آرش رو هم جزو همین جریان آوردن و بهش اشاره کردن. افشین جان ما در حال حاضر مهمتر از این جریان نداریم و جالبه که از وقتی که یکی از اون وزرای دولت اسرائیل، نمیدونم برای راه و ترابریش بود کی بود، که رفتن توی امارات و صحبت‌هایی کردن با هم دیگه در رابطه با اون جریان آیمک، دوباره این قضیه آیمک دوباره شروع شده. در شوربختانه در رابطه با مسئله آیمک ما با اسرائیل منافعمون مشترک نیست. ما در رابطه با مسئله آیمک زاویه داریم با مسئله اسرائیل. اسرائیل منافعش در اینه که به پیمان آیمک بپیونده و این پیمان آیمک 100% بر علیه امنیت ملی. ببینید واژه امنیت ملی رو به کار میبرن. اگر این انجام بشود چیزی از ایران باقی نخواهد ماند. حالا شرط انجام شدنش چیه؟ که جزیره ابو موسی رو اینها بگیرن. یعنی جزیره ابو موسی مهمترینش اینه که اون تیکه جزیره ابو موسی برسه به امارات که میان 3 جزیره رو با هم دیگه مطرح میکنن که کنترل پیدا بکنن روی تنگه هرمز. افشین جان اگر ابو موسی برود تنب کوچک و بزرگ میرود. اگر این 3 جزیره با هم برود تنگه هرمز میرود. اگر تنگه هرمز برود تمام خلیج فارس از دست ما میاد بیرون. من فکر میکنم که زمانی که آشوب‌های منطقه برطرف بشه ما میتونیم به یه توافقی برسیم که هم اسرائیل نفع ببره، هم ایران نفع ببره، هم همه این منطقه، همه میتونن با هم دیگه نفع ببرن. لازم نیست حق یک کسی دیگه خود اسرائیل جزو آشوب این منطقه است.
خب حالا ببینید بحث خود دیگه است. نه خب نه، اتفاقا بحث من سر همینه. من دقیقاً وایسادم سر این جریان. من مثلا یه نمونه خبری دارم، یه ویدیویی دارم اینجا. خب همتون احتمال خیلی زیاد دیدیدش. خبرنگار انگلیسی اومده نشسته جلوی شاه، خب بعد میگه که برای چی صد جزیره رو میخوای، چرا اینقدر برات مهمه؟ شاه برمیگرده میگه خاکمونه، این جزایر مال ماست. این جریان میگه چرا اینقدر خلیج فارس برات مهمه؟ میگه اینجا رگ حیاتی ایرانه، ما اگر خلیج فارس رو از دست بدهیم ایران از دست میرود. Because first of all they belong to us, and anyway, for us our life depends on the security of navigation there, because sometimes to come our main source of revenue will be the outflow of oil. Well, if the question isn't settled by the end of the year, are you prepared to take the islands by force? It's not a question of being prepared. This is not even discussable. ببین تمام نفت و گاز و میدونی چقدر اون تو ما چیز داریم، منابع نفتی و گازی داریم، همشو یکی یکی میگیرن افشین جان. حالا تصور کن تمام کشورهای جهان، ببین تاکید میکنم تمام کشورهای جهان در رابطه با موضوع 3 جزیره به ایران خیانت کردند و رفتن و گفتن که این 3 جزیره مال اماراته، خب به جز یک کشور و اونم آمریکاست. بعد از حل موضوع بحرین که در نتیجه سیاست صحیح ایران حاصل شد، در نتیجه سیاست مدبرانه اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و پس از مذاکرات طولانی و پیگیر با دولت انگلیس دوباره این جزایر تحت سلطه ایران قرار گرفت. و ساعت 6:50 پرچم ایران بر فراز کوه حلوا، یعنی مرتفع ترین قله جزیره ابو موسی به اهتزاز درآمد. پیش بینی من اینه که حتی افشین جان دفعه پیشم که اسرائیل هواپیماهای اسرائیلی رو از روی تهران ترامپ با اون فشار برگردوند، اونا رفته بودن که کار رو تموم بکنن، رفته بودن کار جمهوری اسلامی سران نظام و خامنه ای رو تموم بکنن. این آمریکایی ها بودن که این هواپیماها رو برگردوندن فقط و فقط به یک دلیل که خلأ قدرت به وجود می اومد. اگر خلأ قدرت به وجود بیاد همون لحظه امارات و عربستان حمله میکنن با همدیگه، این 3 جزیره رو میگیرن و هیچ کسی هم صداش در نمیاد. چرا الان اومدن دارن این کارو میکنن؟ از دید من وقتی که آمریکا ناامید بشه از این جریان، میدونی به کدوم طرف میره؟ من فکر میکنم که اگه نتونن اینجوری حلش بکنن، آمریکا میره این 3 جزیره رو میگیره، مانند همون حرکتی که در زنگزور کرد. ترکیه فشار آورد، روسیه فشار آورد، باکو آذربایجان فشار آورد، ارمنستان آخر خودش رفت وارد شد، دید داره میدن دست روسیه، داره کارو تمام میکنه، خودش رفت گرفت. این بار هم در رابطه با 3 جزیره احتمال داره که وقتی که ببینن نمیشه کاریش کرد، چون آمریکا اینجا رو نباید از دست بده. اینجا رو از دست بدی دوباره انگلستان برمیگرده به خلیج فارس، دوباره برمیگرده تو همون 3 جزیره، میره اونجا پایگاه نظامی میزنه و دیگه محمد رضا شاهی نیستش یا آمریکای پیش از انقلابی نیستش که بیاد وایسن با رایزنی و چیزای سیاسی و اینها بخوان مجبورش بکنن که اونجا رو ترک بکنه. توجه میکنی؟ من فقط اینو میخوام بگم که این موضوع 3 جزیره بسیار بسیار اهمیت داره و این تحت هیچ شرایطی نباید این اتفاق بیفته و ما از این چیز نباید یک قدم هم عقب نشینی بکنیم. بله. به هر حال امیدوارم گفتم نقش مردم، واقعا من با همراه هستم، نقش مردم خیلی مهم هستش که همون بین 10 تا 20 رو مردم باید پر بکنن و بعد امیدوار باشیم ببینیم که چی میشه. این حضور مردم میتونه خیلی مسائل رو عوض بکنه، تصمیم گیری های حتی سیاستمداران بزرگ دنیا رو هم میتونه عوض بکنه.
به هر حال سپاسگزارم از حضورت در این برنامه. اگر مطلب دیگه باقی مونده یا سخن پایانی دارید میشنویم. سپاسگزارم، بسنده بود. سپاس. تا دیداری بعد. بدرود. بدرود.